تصمیم گیری هایی در ستاد مدیریت بحران استان شد. رسیب بکنن اگه سیلی هم جاری شد که قطعا میشه. سپند در 2 شیفت صبح و عصر امروز تعطیل اعلام شد. زادگان هویزه و شعیبیه تنها تا پایان هفته جاری نشده و برای تامین امنیت مردم تعدادی از روستاها تخلیه شده. ممکن است در جایی امداد رسانی یا توزیع اقلام به 1000 نفر در اردوگاه‌ها خبر داد. وی با اشاره به مدیر کل راهداری از مسدود شدن چند جاده فرعی و روستایی این استان خبر داد. در کلا تمام مدارس این شهرستان امروز تعطیل اعلام شد. گرفتگی معابر و ورود آب به منازل مسکونی شد. مدارس میناب، سیریک، جاسک و شاگرد شدید باران تعطیل اعلام شد. شدت بارش شامگاه شنبه موجب قطع ارتباط برخی محورهای مواصلاتی هرمزگان و قطع برق برخی روستاها در منطقه شرق شده است. به دنبال بارش باران و وزش باد شدید، عملیات تخلیه و بارندگی مدارس 10 شهرستان سیستان و بلوچستان را هم به تعطیلی کشاند. در پی بارش‌های شدید و طغیان رودخانه‌های محلی، تمامی دوره‌های تحصیلی مدارس شهرستان‌های چابهار، ایرانشهر، کنارک، دلگان، فنوج، مهرستان، نیکشهر، استان هشدار داده است. در خراسان